حکایت مرد کوته نظر و زن عالی همت. یکی طفل دندان برآورده بود، پدر سر به فکرت فرو برده بود که من نان و برگ از کجا آرمش، مروت نباشد که بگذارمش. چو بیچاره گفت این سخن پیش جفت، نگر تا زن او را چه مردانه گفت. مخور هول ابلیس تا جان دهد، همان کس که دندان دهد نان دهد. تواناست آخر خداوند روز، که روزی رساند تو چندین مسوز. نگارنده ی کودک اندر شکم، نویسنده ی عمر و روزی است هم. خداوندگاری که عبدی خرید، بدارد فکیف آن که عبد آفرید. تو را نیست این تکیه بر کردگار، که مملوک را بر خداوندگار. شنیدی که در روزگار قدیم، شدی سنگ در دست عبدال سیم؟ نپنداری این قول معقول نیست، چو راضی شدی سیم و سنگت یکیست. چو طفل اندرون دارد از حرص پاک، که مشتی زرش پیش همت چه خاک. خبر ده به درویش سلطان پرست، که سلطان ز درویش مسکین تر است. گدا را کند یک درم سیم سیر، فریدون به ملک عجم نیم سیر. نگهبانی ملک و دولت بلاست، گدا پادشاه است و نامش گداست. گدایی که بر خاطرش بند نیست، به از پادشاهی که خرسند نیست. به خسبند خوش روستاوی و جفت، به ذوقی که سلطان در ایوان نخفت. اگر پادشاه هست و گر پینه دوز، چو خفتن گردن گردد شب هر دو روز. اگر پادشاه هست و گر پینه دوز، چو خفتن گردد شب هر دو روز. چو سیلاب خواب آمد و مرد برد، چه بر تخت سلطان چه بر دشت کرد. چو بینی توانگر سر از کبر مست، برو شکر یزدان کن ای تنگ دست. نداری به حمدالله آن دست رست، که برخیزد از دستت آزار کس. نداری به حمدالله آن دست رست، که برخیزد از دستت آزار کس.